تیتر اول امشب: انتشار موجی از اتهام‌های تجاوز و تعرض جنسی. آیا صدای بلند قربانیان به امنیت متجاوزان پایان می‌دهد؟ مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی راهی تهران: نقش آژانس در دعوای برجامی ایران و آمریکا چیست؟ و ورود منتقد سرشناس دولت روسیه به آلمان الکسی ناوالنی چطور مسموم شد؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. موجی از اتهامات جدی تجاوز و تعرض جنسی توییتر فارسی را قبضه کرده. شماری از زنان ایرانی از تجربه‌های تکان دهنده تجاوز و تعرض از سوی مردانی متنفذ، هنرمند و دانشگاهی سخن گفتند. سارا امتعلی روزنامه‌نگار در توییتی آیدین آغداشلو نقاش ایرانی را به آزار جنسی متهم کرده. آقای آغداشلو به تماس‌های امروز ایران اینترنشنال پاسخی نداده. کیوان اماموردی فعال حوزه گردشگری هم با اتهامات جدی تجاوز از سوی شماری از کاربران مواجه شده. باید تاکید کنم که در این مقطع اینها صرفاً اتهام هستند و از لحاظ حقوقی همه تا زمانی که جرمشون محرز بشه بیگناه به حساب میاد. اما فارغ از این اتهامات مشخص، موضوع آزار جنسی مسئله جدیه که به خاطر تابوهای اجتماعی در رسانه‌های فارسی به اون کمتر پرداخته میشه. در طول نیم ساعت آینده با تیمی از حقوقدانان و فعالان مدنی و همینطور خبرنگارانمون این موضوع و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. اول از همه ما بریم به برایتون. همکارم سمانه سوادی از این شهر با ما. سمانه، منو داره به یاد همون حرکت میتو میندازه در 2017 که مثل یک دومینو با یکی دو تا توییت شروع شد و بعد هزاران توییت مشابه دیدیم. به نظر میاد الان در فضای ایران هم همچین اتفاقی داره میفته. دقیقاً همینطوره فرزاد. ما الان شاهد جریان روایتگری آزار و تجاوز جنسی در شبکه‌های اجتماعی فارسی زبان هستیم. در این امر مسبوق به سابقه است. در گذشته به شکل مقطعی این اتفاقات افتاده بوده، اما این ممتدترین روایتگری است که شاهدش بودیم. در طول هفته‌های گذشته نه تنها متوقف نشده بلکه صراحت لهجه بدیعی پیدا کرده. به همون شکلی که گفتی افراد از آزارگرانشون نام میبرن، از سینماگران، هنرمندان، دانشجویان و اساتید دانشگاه در بین این نامها هستند. در خیلی از مواقع اتفاقی که افتاده یکی از آزاردیدگان نام آزارگرش را از حافظه خودش بیرون کشیده، افشا کرده و بقیه آزاردیده‌ها پیوستن و گفتن من هم توسط همین فرد مورد آزار قرار گرفتن. این همصدایی و همگرایی روایت‌ها به نظر میرسه باعث شده که این بار این روایات باورپذیرتر از همیشه باشه. اما این یک سوی اتفاقاتی هست که داره میفته. سوی دیگرش واکنش هایی هست که به این اتفاقات رخ میده که باعث شده فعالان حوزه زنان کمی حساسیت داشته باشن روش، به خاطر اینکه برخی از واکنش ها قربانی نکوهی رو در بر داره. همونطور که در خیلی از روایات میبینیم افراد روایت کردن آزاردیده خودش گفته که متجاوز من به من گفت تو باید ساکت باشی، به این دلیل که اگر سکوت نکنی تو رو مقصر خواهند دونست، تو خودت مقصری و این آبروی خودت هست که در خطر هست. به همین خاطر فعالان حوزه زنان الان تاکید خیلی زیادی دارن بر روی این که در مورد این قربانی نکوهی که یکی از ارکان فرهنگ تجاوز هست بیشتر صحبت بشه. ممنونم از تو سمانه سوادی، همکارم در برایتون. همطور که سمانه هم گفت در چند روز گذشته شماری از کاربران رسانه‌های اجتماعی از تجربیات شخصشون از تجاوز و تعرض گفتن. شجاعت قربانیان و البته فضایی که رسانه‌های اجتماعی فراهم کردن فرصتی پیش آورده تا شاید برای اولین بار دست کم در ایران صدای قربانیان به افکار عمومی هم برسه. موضوع تجاوز جنسی البته نه پدیده جدیدیه و نه مختص ایران. حدود 3 سال پیش هم هشتگی به نام میتو یا من هم در رسانه‌های اجتماعی ترند شد که کاربران با استفاده از اون درباره آزار و اذیت جنسی به خصوص در محیط کار صحبت کردند. با اینکه فعالان اجتماعی قبلا از این هشتگ استفاده کرده بودند، اما اولین بار آلیسا میلانو در سال 2017 در توییترش از زنان خواست تا با استفاده از این هشتگ تجربیاتشون از آزار جنسی رو به اشتراک بذارن. هدفش هم این بود که با نشون دادن گستردگی آزار جنسی سطح آگاهی جامعه رو نسبت به این موضوع بالا ببره. این هشتگ در ابتدا با ایجاد اتهاماتی در مورد آزار و اذیت جنسی هاروی واینستین، تهیه کننده آمریکایی مورد استفاده قرار گرفت که خب البته خیلی زود با تبدیل شدن به یک جنبش تونست او رو به دادگاه بکشونه. دادگاه او رو به 23 سال زندان به جرم تجاوز علیه چند زن محکوم کرد و او حالا داره محکومیتش رو در زندان سپری میکنه که این خودش البته نشون میده که چطوری فضای مجازی به جایی برای مطرح کردن
موضوعهایی شده که کمتر در موردش حرف زده میشه. همراه میشیم با شینا شیرانی، مجری سابق پرس تیوی. خانم شیرانی، شما هم تجربه مشابهی داشتید در ایران و شاید خیلی جالب باشه چون در ایران این ترس وجود داره که در مورد چنین مسائلی اصلا حرف زده بشه. از تجربه خودتون بگید و اینکه چقدر برای یک زن، برای یک دختر در ایران دشوار هست که از تجربه تعرض و تجاوز سخن بگه. من 4.5 سال بودش که از ایران اومدم بیرون به خاطر اینکه در واقع افشاگری کردم راجع به مدیر سابقم در شبکه پرس تیوی به علاوه مدیران دیگر و متاسفانه به خاطر اینکه از زنان حمایت نمیشه و جامعه ما قوانین از زنان حمایت نمیکنن، یک عرصه ای رو در واقع فراهم کردن که این باعث میشه که زنان احساس امنیت نکنن. متاسفانه باز با برخورد خود جامعه و اکثریت در واقع که قربانی نکوهی میکنن، این ترس تشدید میشه و باعث میشه که زنان این جرأت رو نکنن که بخوان اسمی ببرن و یا حتی بازگو کنن، روایت کنن آزار جنسی رو که تجربه میکنن. الان این موومنتی که راه افتاده هی یه مدتی اتفاق میفته ولی متاسفانه میخوابه. من امیدوارم تداوم و استمرار داشته باشه، چرا که این تداوم باعث میشه که این شرم و این سکوتی که دور این مسئله قرار داره این شکسته بشه، زنان جسارت بیشتر پیدا کنن و در سایه سکوت زنان مردان متجاوز و مردان آزارگر جنسی احساس امنیت نکنن و به کار آزارگری خودشون ادامه ندن. برای زنانی که تجربیاتی مشابه شما داشتن و احیانا همین الان هم دارن چه پیامی دارید؟ فکر میکنید که اونها باید چی کار بکنن؟ فردا جان، خیلی مهمه که ما از همدیگه حمایت کنیم. مهمه که این سکوت شکسته بشه و ادامه داشته باشه. این روایتگری‌ها خیلی نقش مهمی رو بازی میکنه. اینی که شما یه زن که این اتفاق برات میفته تنها نیستی. ممکنه سکوت اتفاق میفته، کسی که آزار دیده صحبت نمیکنه، ولی شما تنها نیستی. وقتی که ما به این باور برسیم که ما تنها آزار دیده نیستیم، این باعث میشه که جرأت کنیم و صحبت کنیم. امیدوارم که این حمایت ادامه پیدا کنه. این حمایت باعث میشه که زنان بیشتری بیان و صحبت کنن و وقتی که یک انسجامی داشته باشه این موضوع، باعث میشه که مسئولین مجبور بشن که واکنش نشون بدن. الان ممکنه سکوت باشه ولی مطمئنا پشت صحنه الان یک تشویشی وجود داره که اینها نمیدونن چجوری این مسئله رو جمع کنن. ما باید ادامه بدیم، صحبت کنیم، سکوت خودمون رو بشکنیم، ولی در سایه که امنیت داشته باشیم. سعی کنین یه گروه هایی که از شما حمایت میکنن اینا رو در کنار خودتون داشته باشین و در اون امنیت بتونین واکنش نشون بدین. سعی کنین چند دسته اعتراض کنین و این تنها نبودن این خودش قدرته. به قول انگلیسی‌ها number is power. هرچی ما تعدادمون بیشتر باشه قدرت بیشتری خواهیم داشت و این مسئله خیلی خیلی مهمه. ادامه بدیم، از همدیگه حمایت کنیم. یواش یواش اونهایی که حتی قربانی ها رو نکوهش میکنن از خودشون خجالت میکشن و این فرهنگ جدید رو ما جای خواهیم انداخت. سپاسگزارم از شما شینا شیرانی. طبیعتا این موضوع ابعاد حقوقی زیادی هم داره. اجازه بدید که به بحث حقوقیش هم بپردازیم. پگاه بنی هاشمی حقوقدان اینجا با ماست. خانم بنی هاشمی، همونطور که خانم شیرانی گفتن این مسائل خب طبیعتا کمک میکنه به شروع روند قضایی، ولی ما با یک کشوری مواجه هستیم که شرایط حقوقیش متفاوت هست با جایی مثل ایالات متحده یا اینجا در بریتانیا که شما میرید در بالاخره اداره پلیس و دادگاه و میدونید که یک سری حقوق اولیه حداقل دارید. در ایران به چه صورتی هست؟ کسی که مورد تعرض و تجاوز جنسی قرار گرفته چه حمایت‌های قانونی داره؟ حمایت قانونی داره. ما در قانون مجازات اسلامی ماده‌ای رو داریم که کاملا به این موضوع پرداخته. منتها من به عنوان حقوقدان و بسیاری از حقوقدانان دیگر این قانون رو کامل نمیدونن. این ماده قانونی بسیار ناقص و پر ابهامه. یکی از مسائلی که توی قانون مجازات اسلامی بهش توجه نشده موضوعی هستش که مسئله رضایت کسی رو که مورد تجاوز قرار میده رو کاملا مورد نظر قرار داده. بنابراین این که کسی که بزهکار
دیده، کسی شخص قربانی بتونه اینو کاملا ثابت بکنه توی دادگاه که رضایتی وجود نداشته، کار زیاد آسانی به نظر نمیرسه. با وجود اینکه قانون مجازات اسلامی مسئله تجاوز رو شامل مرور زمان ندونسته، اما خوب این موضوع باز بشه که خیلی مهمه کسانی که با این موضوع مواجه میشن بتونن در اسرع وقت یا به وکیل دسترسی داشته باشن یا به اصطلاح معرفی بشن به بخش پزشکی قانونی، برای اینکه پیدا کردن شواهد و مسائلی که میتونه بهشون توی این پرونده کمک کنه ممکنه که بعد در اثر مرور زمان از بین بره. مطلب دیگه ای رو که قانونگذار ایران مورد توجه قرار داده این هستش که فقط مسئله تجاوز رو به در واقع اتفاق افتادن یک اتفاق کامل فیزیکی و مسئله تعرض جنسی رو در این حد جرم انگاری کرده. بنابراین اگر کسی مورد آزار و اذیت قرار بگیره اما اون صرف مسائل دخول جنسی انجام نشه روش، نمیتونه اینو قانونگذار اینو به عنوان تجاوز نپذیرفته. اینه که این مطلب خیلی مطلب مهمیه، برای اینکه خیلی ها به اصطلاح به صرف این که مورد آزار و اذیت قرار میگیرن همون قدری ممکنه آزار ببینن، همون قدری ممکنه روشون اثرات بدی گذاشته باشه که یه اتفاقی حالا ناقص باشه یا کامل باشه یا همچنین. همچنین که اگر جا بدید، اگر یک خانمی الان در تهران در هر جای ایران مورد تعرض یا تجاوز قرار گرفت، اولین اقدامی که باید بکنه به نظر شما چیه؟ به نظر من اولین اقدام اینه که با یه وکیل مشورت بکنه و از طریق پلیس سعی کنه که به اصطلاح کلانتری‌های محلی میتونن اون شخص رو معرفی کنن به پزشکی قانونی یا اصلا به صورت مستقیم خودش به پزشکی قانونی شهرش مراجعه کنه. اونا خیلی زود میتونن با آزمایش‌هایی که روی اون شخص انجام میدن کمک میکنه به روند حقوقی پرونده. ممنونم از شما. پگاه بنی هاشمی حقوقدان اینجا در استودیو با ما. بحث جدی و مهمی است. در وبسایت ما هم مطالب مفصلی هست که میتونید بخونید، اما فعلا بریم به خبرهای دیگر. بررسی مکانیزم ماشه و تقاضای آمریکا از شورای امنیت برای فعال کردن اون. تا دوشنبه ممکن آمریکا بتونه بعضی دیگه از اعضای شورای امنیت رو با خودش همراه کنه، اما رویترز گزارش داده از 15 عضو امکان داره آمریکا فقط 2 کشور رو بتونه با خودش همراه کنه. با این حال وزیر خارجه آمریکا میگه حتی اگر شورای امنیت سازمان ملل تحریم‌های تسلیحاتی ایران رو تمدید نکنه، آمریکا تحریم‌های گسترده‌ای رو مستقیما علیه حکومت ایران اعمال میکنه. از طرف دیگه نماینده دائم ایران در سازمان ملل مجید تخت‌روانچی گفته اگر تحریم‌ها برگردن واکنش ایران خیلی شدید خواهد بود. با این حال روانچی میگه از اونجا که برجام با قطعنامه 2231 شورای امنیت سازمان ملل رسمیت گرفته و آمریکا خودش از برجام بیرون اومده، بعیده که اعضای شورای امنیت به تقاضای آمریکا برای فعال کردن مکانیزم ماشه و البته بازگشت خود به خودی تحریم‌ها اهمیتی بدن. در تازه‌ترین تحول هم ساعتی پیش رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در توییتی گفت دوشنبه راهی تهرانه. هدف از این سفر پرداختن به سوالات پاسخ داده نشده عنوان شده. بهروز بیات مشاور پیشین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از وین با ماست. آقای بیات، از نظر شرایط فعلی دعوای ایران و ایالات متحده بر سر برجام و قطعنامه 2231 نقش آژانس بین‌المللی انرژی اتمی که حالا مدیر کلش به ایران رفته چه هست؟ در واقع در ارتباط با 2231 نقش مستقیم نداره آژانس، بلکه شاید فراهم آورنده اون جوی باشد که در آن راحت‌تر بتواند نظرات ایالات متحده آمریکا در مورد فعال کردن مکانیزم ماشه و این چیزا راحت‌تر پیش بره. اما به طور مستقیم دو تا موضوع مختلفن. آقای گروسی رئیس آژانس در واقع توی بیانات خودشون که گفتن که چه علت ایران میده بیشتر تکیهشون روی بازدید از دو تا محلی که میگویند ممکن است در 14 سال پیش اوائل قرن در ایران از طرف جمهوری اسلامی اقدامات در ارتباط با برنامه هستی صورت گرفته باشد. بنابراین مستقیم در مورد برجام نیست. آقای گروسی روی اینم تاکید کرده، بار اول که مطرح کرده که این ربطی به برجام ندارد، بلکه در ارتباط با تعهدات ایران
نسبت به آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در چارچوب آقای بیانی خیلی عذر میخوام ولی متاسفانه کیفیت صدای شما خیلی بد هست، یعنی قابل شنیدن است ولی خیلی مبهم هست، برای همین ازتون عذرخواهی میکنم و همینجا مصاحبه رو به پایان میبریم. اما در خبری دیگر شاید وصف قهوه قجری رو شنیده باشید ولی این روزا توی روسیه میگن اگه مخالف پوتین هستی بهتر بیرون از خونه چای هم نخوری. این بلایی بود که سر الکسی ناوالنی مخالف پوتین در روسیه اومد. حتما توی این یکی دو روز گذشته اسمش رو شنیدید. ناوالنی از مخالفان سرشناس پوتینه که توی این سالها گزارش‌های زیادی درباره فساد اقتصادی در حکومت پوتین منتشر کرده. رهبر حزبی به اسم روسیه آینده و بنیادی رو هم برای بررسی فساد اقتصادی اداره میکنه. این تصویر ظاهرا مربوط به مسمومیت آقای ناوالنی است در یک پرواز که باعث مسمومیت اون شد. این اولین باری نیستش که منتقدان پوتین اینجوری روانه بیمارستان و گاهی هم البته قبرستون میشن. اگه یادتون باشه 2 سال پیش هم این پدر و دختر اینجا در بریتانیا مسموم شدن که تحقیقات پلیس به عوامل روسیه رسید و یک تنش دیپلماتیک بزرگ هم بین روسیه و بریتانیا تبدیل شد و حتی بقیه کشورهای اتحادیه اروپا هم در همبستگی با بریتانیا تعدادی از دیپلمات‌های روسیه رو اخراج کردند. اینا فقط چند مورد از سیاستمداران و روزنامه‌نگاران منتقد دولت روسیه هستند که در این سالها مسموم شدند و بعضی هاشون جانشون رو از دست دادن. البته بعضی از مخالفان دیگر هم با روش‌های دیگری مثل کشته شدن با گلوله و چاقو جانشون رو از دست دادن. احمد صمدی از برلین و مصدق پارسا از مسکو خبرنگاران ما با ما هستند. با احمد شروع می‌کنم. احمد، میدونم که الان آقای ناوالنی به آلمان رسیده، وضعیت پزشکی او چطوره؟ فرداد الان ما جلوی بیمارستانی هستیم که ایشون رو اینجا بستری کردن و در پشت سر من ساختمونی که می‌بینید همون جایی هستش که الان بستری هست. آخرین وضعیتش رو از دوستانش آقای یاکا بیزیلیش اومد اظهار نظر کرد و گفتش که وضعیتش استیبل هستش و وضعیتش باثباتی داره، هرچند که بیش از 5 ساعت رو دیشب پرواز کرده بودن به سمت برلین اما همچنان وضعیتش مثل قبل هستش اما در کما هستش. اما جالبه که بدونیم که در این خصوص دوستانش هم مطالب زیادی رو مطرح کردند، کسانی که در کمپین ضد فساد او دارن همکاری میکنن مثل آقای لئونید ولکوف و ایوان ژاندوف که اینها اومدن و مطالبی رو مطرح کردن که بسیار قابل تأمل هستش. از جمله اینکه خب گفتن ایشون رو در بیمارستانی نگه داشته بودن که تجهیزات و امکانات لازم رو نداشته و علیرغم اینکه اصرار می‌شده که او رو از اونجا انتقال بدن اما به گفته اینها از ظاهرا از کرملین دستور اومده بود که همونجا نگهش دارن و یا اینکه گفته میشه که او رو دستور دادن که حتی نگرش دارن که احتمالاً شواهدی که مبنی بر مسمومیت او هست هم از بین بره. با این حال او رو به اینجا رسوندن و در این بیمارستان بستری هست و البته که بازتاب‌هایی هم داشته. همونطور که امروز در خبرها داشتیم بسیاری از شخصیت‌های مختلف در این خصوص اظهار نظر کردن، از خانم مرکل، آقای مکرون. امروز گروه‌های سیاسی در برلین هم از جمله نمایندگان FDP امروز اومدن گفتن که خب این قطعاً آقای پوتین کار پوتین هست، چرا که در بلاروس اون اتفاقی که افتاده داره ضربه شستی رو نشون بده به مخالفانش تا به اونها بگه که حواسشون رو جمع کنن. و یا آقای جوزف بورل هم امروز اظهار نظر کرد و در این خصوص گفتش که باید تحقیقات مستقل شفافی در این خصوص صورت بگیره و مشخص بشه که چه کسانی این کارو کردن و اگر هم مشخص شد باید پاسخگو باشن. با این حال همچنان خبرنگاران در اینجا هستن و بر اساس آخرین بیانیه‌ای که بیمارستان صادر کرده باید منتظر باشیم تا جواب آزمایش‌ها و معاینات بیاد. مصدق، به نظر میاد که اگر کسی مخالف آقای پوتین باشه از نظر آماری هم حساب بکنید شانس مرگ زود هنگام یا مسموم شدن او از به طور متوسط از آدمای دیگر بیشتر هست. پاسخ کرملین چه هست در این موارد که تعدادشون همینطور داره زیاد و زیادتر هم میشه؟ کرملین پاسخ مشخصی به این اتهام نداده، هرچند که از سوی سخنگوی آقای ناوالنی و نزدیکان این ادعا مطرح بوده که کار کرملین هست. هرچند مسئولان بیمارستان اوم که امروز اعلام کردند که نشانه‌های خمر در آزمایش‌های آقای ناوالنی نیافتند و گفتند که الکل و کافئین یافتند در
آزمایش‌هایی که انجام شده. هرچند سخنگوی آقای ناوالنی کاملا رد میکنه این ادعا رو که او شب پیش از پرواز مقدار زیادی الکل نوشیده، ادعایی که از سوی پزشکان بیمارستان مطرح شده بود. اما خبرگزاری دولتی روسیه دقایق پیش به نقل از مسئولان بیمارستان آلمانی که آقای ناوالنی اونجا هست گفت که روز دوشنبه یک به اصطلاح جزئیات و گزارش کاملی از وضعیت صحی آقای ناوالنی از سوی این بیمارستان منتشر میشه که به دلیل مشکلاتی که به خاطر شیوع کرونا وجود داره تا هنوز مشخص نیست که در چه قالبی این گزارش ارائه میشه، یا به صورت مکتوب خواهد بود و یا هم به صورت یک ویدیو کنفرانس آنلاین که همه دنیا بتونن به او دسترسی داشته باشن. کرملین کاملا پاسخ مشخصی نداده بود، فقط در مورد انتقال آقای ناوالنی با آلمان که اعتراضهای وجود داشت که اجازهش داده نمیشد، کرملین گفته بود که اگر کادر پزشکی اجازه بدن و در نظر داشته باشن که وضعیت آقای ناوالنی اون شکلی است که به آلمان منتقل بشه، ما مشکلی در این زمینه نداریم. مصدق پارسا در مسکو و احمد صمدی در برلین، ممنونم از هر دوی شما. در همسایگی روسیه اما 13 روز بعد از اعلام پیروزی لوکاشنکو در انتخابات ریاست جمهوری بلاروس، اعتراضات، تظاهرات و اعتصاب در این کشور همچنان ادامه داره. امروز با فراخوان زنان سفیدپوش هزاران نفر به خیابان‌ها اومدن و خواستار استعفای لوکاشنکو شدند. اوکسانا زاتسکایا، فعال مدنی از مینسک، دقایق پیش به ما گفت علیرغم محدودیت‌های دسترسی به اینترنت، اعتراضات همچنان ادامه دارند. امروز هزاران زن بلاروسی زنجیره‌ای از همبستگی در مینسک و سایر شهرهای بلاروس در اعتراض به حکومت برپا کردند. این اعتراضات با عنوان جنبش مدنی زنان سفیدپوش شناخته میشه که زنان رو با عقاید، مشاغل و سنهای مختلف برای پیگیری خواسته هاشون متحد کرده و کاملا صلح‌آمیزه. خواسته های ما ایناست: پایان دادن به خشونت حکومت و آزادی زندانیان سیاسی، تحقیق درباره ناپدیدسازی، قتل و شکنجه زندانیان سیاسی و به مجازات رسوندن مقصران و برکناری آمران و مقامات حکومتی مرتبط با این اقدامات. مخالفان حکومت لوکاشنکو این روزها ترانه‌ای رو در کوچه و خیابون‌ها می‌خونند که به نمادی از مبارزه برای تغییر در دوران فضای باز سیاسی سالهای پایانی شوروی بدل شده و حالا بعد از چند دهه بار دیگه محبوب شده. ترانه‌ای که در اون خواننده میگه بالاخره یه روزی میرسه که انتظار ما برای تغییر به سر میاد. امید حبیبینیا همکارم اینجاست. ماجرای این ترانه چیه؟ خب فرداد، این ترانه‌ای که دقیقاً 33 سال پیش ویکتور سوی، یه خواننده بسیار مشهور روسیه یا شوروی آن زمان در واقع خونده بود. میدونیم که در سالهای پایانی حکومت شوروی، حکومت سوسیالیستی شوروی، در واقع یک مقداری به راک زیرزمینی اجازه ظهور داده شد و همین دورانی بود که ویکتور سوی به عنوان سوپر استار مشهور شد. ترانه‌ای که اون خوند، یعنی ترانه‌ای که در واقع در پایان تیتراژ پایانی فیلمی به اسم آسا که یک کارگردان در واقع آوانگارد روسی اونو ساخته در سال 1987، ترانه‌ای که خوند به اسم ما در انتظار تغییرات هستیم یا چشم انتظار تغییرات هستیم و به سرعت به عنوان یک ترانه اعتراضی مشهور شد. خود ویکتور سوی در سال 1990 درگذشت و متاسفانه اون تغییرات یا گلاسنوست یا فضای باز سیاسی را ندید، ولی ترانه بسیار مشهور شد. اگه ببینیم یک تیکه از اون ترانه رو. شاید این تغییراتی رو که میگی ندید، ولی در عین حال این مسموم شدن مخالفان دولت رو هم ندید. بله اونو ندید، ولی نکته جالب اینه که حالا در خیابون‌های بلاروس، قبل از اینکه بریم به بلاروس، من اینو اشاره بکنم که در اون سال 1991 انقلابی که در واقع همه اروپای شرقی خودشون از سلطه اتحاد جماهیر شوروی در واقع رهانیدند، این ترانه خیلی محبوب شد، با اینکه به زبان روسی هم بود، ولی در لهستان، در مجارستان، در کشورهای مختلف به عنوان ترانه اعتراضی
اعتراضی که اسمش هم در واقع خیلی ترانه پرشر و شوری هم خود ویکتور سوی در واقع اون رو سروده و میگه که روزی میرسه که بالاخره این تغییراتی را که میخواستیم میاد و اون روز در واقع خورشید تابناک بر ما میتابه. خیلی ترانه پرشر و شوری هست و در اون سالها در واقع خیلی محبوب بود. حالا 33 سال بعد از اون ترانه و بعد از رخدادهای سال 1991 فروپاشی دیوار برلین و همه اینها، باز این در واقع معترضان بلاروسی در خیابان‌های بلاروس همین ترانه را دارن اجرا میکنن و در واقع یک جوری شور و حال اعتراضی به سلطه دیکتاتوری هست و یه جوری حالا اون دیکتاتوری بلاروس که گفتن آخرین دیکتاتور در واقع اروپا هم هست یک جوری ربط داره به حکومت پوتین، البته که حالا ببینیم اون تیکه‌ای که مربوط هست به همین تظاهراتی که همین چند روز اخیر در بلاروس بوده. خب اینم از صدای معترضان در خیابان‌های مینسک. ممنونم از تو امید حبیبینیا، همکارم اینجا در استودیو با ما، و ما هم به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا برنامه بعدی، وقت بخیر و بدرود.